چهل ساله ما با این مداخلات میخوایم حجاب و نمیدونم اون چیزایی که این آقایون میخوان رو در جامعه زنان درست بکنیم. خدا وکیلی درست کردیم یا بدتر کردیم؟ اگر نیاد هیچ من خدا شاهده، اگر زنان ایرانی، دختران ایرانی و همه اون کسانی که با صندوق‌های رای قهر کردن بیان پای صندوق‌ها، حداقل قضیه اینه که اون تمامیت خواهی که اون طرف و نگاه بسته‌ای که دارند رو میتونید جلوشو بگیرید. همه رو از دین و باور رو کنید. روش این که چگونه همان گونه که با هم میتونیم حرف بزنیم، با همسایه هامون، با دنیا هم حرف زدن رو یاد بگیریم. ما نمیتونیم با همه بجنگیم. ما نباید بجنگیم، نباید چنگ و دندان به دیگران نشان بدیم.